سلام دوست عزیز، خوش آمدین به آموزش امروز یاد میگیریم که چطور میتونیم بک‌گراند یک عکس تغییر بدیم. شروع میکنیم با آموزش. اول یک عکس آواز میکنیم که میخوایم بک‌گراندش تغییر بدیم. باز یک عکس آواز میکنیم که در بک‌گراند از این عکس میخوایم بانیم. این عکس رحیل جان یوسفزای است که یک آوازخوان افغان است و میخوایم در بک‌گراندش تاج محل باشه. این حال سایزایش ببینیم. 1.16 1.60,000. این حال یارا باید سایزایشان یک برابر کنیم. عکس تاج محل از عکس اصلی که در کلان است. تاج محل از 1600 به 1000 می سازیم. این حال عکس کش میکنیم سر تاج محل. اینجا دو دانه لیر شد. یک لیر تاج محل است و یک لیر عکس است. این حال در لیرز عکس انتخاب میکنیم که آبی میشه. باز اون اضافگیایش کلش پس میکنیم و میبریم. و پاک میگیریم، پاک میکنیم و آیسته آیسته. اگر از پیشتان اشتباه شد و زیاد کت کردین میتونین کنترل زیر پچق کنین. کنترل زیر یک جای پچق کنین و پس میبریتون که غلطیتان اصلاح کنین. حالا اینجا رو کلش پاک میکنیم بسیار آیسته آیسته که خرابی نشه زیاد. هر چقدر که آرام آرام کار کنین عمق بهتر میشه و هر چقدر که بیشتر کار کنین عمق خوبتر میشه. و همه تا زود میکنم با خاطر که برای شما توتوریال جور کنم. به طور اساسی نمیکنم کار، اما تو سرسری میکنم که شما بیاموزین که چگونه میتونیم بک‌گراند یک عکس چینج کنیم. اینا رو کل بغل چیزای اضافگیش پاک میکنیم. دور بغلش پاک شد، خوب معلوم میشه. نار یک ذره عکس رنگ تغییر میدیم که یک کمک که عکس پر سر یک جای شوه، رنگایشان یک رقم شوه. یک کم تاریک میسازمش یا سیاهیش زیادتر میکنم. در این منیو شما میتونین که در ایمیج برین، adjustment باز level، یعنی تکمیل شد. این حال اونو قلمه که شارپ میگیرین که شارپ میکنه و گوشه هایش شارپ میکنین. وقتی که گوشه هایش شارپ کنین ای با عکس میچسبه که یعنی معلوم نمیشه که یک چیز اضافه گیست. این حال یک تکست هم نشته میکنیم که نام از این هنرمند خوب ما رو نشته میکنیم، رحیل یوسفزای. تکستش رو چینج میکنیم به امپکت و میبریمش کم به بالا و رنگش تغییر میدیم. این حالی عکس سیو میکنیم به جی پی جی. وقتی که سیو کردیم باز پس باز میکنیمش به جی پی جی که کلش یک لیر میشه. باز میتونیم که رنگایش یک کم دست بزنیم که اصل معلوم شوه، که تو نقلی معلوم نشه که عکس علایده بوده، بک‌گراند علایده بوده. وقتی که اوجه باز رنگا رو یک جای میکنین، بک‌گراند و فورگراند کلش یک رنگ میگیره. همینجا ویدیو امروز با پایان میرسه. امید که خوشتان آمده باشه. امید که یاد گرفته باشین. اگه کدام سوال بود یا پیشنهاد داشته باشین در کامنت بانین، لایک کنین، شیر کنین، سابسکرایب کنین. تشکر از شما. روز خوش، شب خوش، خداحافظتان.